به نام خالق هستی، پدر پولدار، پدر بی پول. فصل دوم، بخش 2. در صف انتظار روز شنبه من کاملا آماده بودم تا با او مواجه شوم. حتی پدر واقعیم هم از دست او ناراحت بود. پدر واقعیم، یعنی همان که او را از این به بعد پدر بی پول می نامم، فکر می کرد پدر پولدارم با حقوقی که به من می دهد حقوق کار کودکان را زیر پا گذاشته است و باید مورد بازجویی قرار بگیرد. پدر تحصیل کرده بی پولم به من گفت مقدار پولی را که استحقاقش را دارم از پدر پولدارم بخواهم، یعنی حداقل ساعتی 25 سنت. پدر بی پولم به من گفت که در صورت نگرفتن افزایش حقوق باید سریع استعفا بدهم. وی با اوقات تلخی گفت به هر حال تو به آن کار لعنتی احتیاجی نداری. ساعت 8 صبح روز شنبه باز هم از در زهوار در رفته ورودی وارد خانه مایک شدم. وقتی وارد شدم پدر مایک گفت یک صندلی بردار و در صف انتظار بمان. وی سپس رویش را برگردان و در چارچوب دفتر کوچکش که کنار اتاق خواب بود ناپدید شد. من به اطراف اتاق نگاه کردم و مایک را اصلا ندیدم. من که احساس غریبی می کردم نزدیک همان 2 خانومی که 4 هفته پیش دیده بودمشان نشستم. آنها لبخند زدند و روی مبل جابجا شدند تا برای من جا باز کنند. 45 دقیقه گذشت و من از عصبانیت داشتم جوش می آوردم. آن 2 خانم با وی ملاقات کرده بودند و 30 دقیقه قبل رفته بودند. آن آقای مسن هم 20 دقیقه‌ای با وی جلسه داشت و بعد رفته بود. خانه خالی از افراد بود و من در اتاق نشیمن تاریک و مرطوب پدر مایک نشستم. آن روز یک روز زیبای آفتابی در هاوایی بود و من منتظر بودم تا با آدم ارزانخری که کودکان را استثمار می کرد حرف بزنم. می شنیدم که وی در دفترش راه می رفت و با تلفن حرف می زد و وجود مرا انکار می کرد. حاضر بودم که بزنم بیرون، اما بنا به دلایلی همچنان مانده بودم. در نهایت 15 دقیقه بعد دقیقاً سر ساعت 9 پدر پولدار از دفترش بیرون آمد و بدون گفتن کلمه‌ای با اشاره دست از من خواست که وارد دفتر تیره و تاریکش بشوم. پدر پولدار در حالی که در صندلی‌اش فرو می‌رفت گفت می‌دانم که یا می‌خواهی حقوقت را بالا ببرم یا در مقابل استعفا می‌دهی. من که تقریباً اشک‌هایم روان شده بود گفتم شما که به عهدتان وفا نکردید مواجه یک پسر بچه 9 ساله با مردی جا افتاده واقعاً کار ترسناکی بود. شما به من گفتی که در صورتی که من برایتان کار کنم به من درس می دهید. خب من برایتان کار کردم، سخت هم کار کردم. من از بازی بیسبالم چشم پوشی کردم تا برای شما کار کنم. آن وقت شما به قولتان وفا نکردید. شما چیزی به من یاد ندادید. شما همونطوری که دیگران در شهر میگویند یک آدم متقلب شیاد هستید. شما حریص هستید. شما میخواهید همه پولها برای خودتان باشد و چیزی به کارمندانتان نرسد. شما مرا منتظر گذاشتید و هیچ احترامی برای من قائل نشدید. من یک پسر بچه کوچک هستم و لیاقت دارم که با من بهتر رفتار شود. پدر پولدار به پشتی صندلی چرخانش تکیه داد، دستانش را زیر چانه‌اش گذاشت و یه جورهایی به من خیره شد، انگار که داشت مرا برانداز می‌کرد. پدر پولدار گفت بد هم نیست، ظرف کمتر از 1 ماه تو هم مثل اکثر کارمندانم حرف میزنی. گفتم چی؟ متوجه حرفایی که میزد نمی شدم. به شکایت خودم ادامه دادم که من فکر می کردم شما به عهد خودتان وفادار می مانید و به من درس می دهید. به جایش می خواهید مرا شکنجه کنید. این بیرحمانه است، واقعا بیرحمانه. پدر پولدار به آرامی گفت دارم به تو درس می دهم. با عصبانیت گفتم شما چی به من یاد دادید؟
هیچ چیز. حتی از موقعی که با هم توافق کردیم من در مقابل آن حقوق بی ارزش کار کنم، یک بار هم با هم حرف نزدیم. ساعتی 10 سنت. باید ماموران دولتی را از کار شما باخبر کنم. ما قانون کار کودکان داریم. شما که باید میدانید که پدر من برای دولت کار میکند. پدر پولدار گفت وای، الان دیگر لحنت کاملا مانند افرادی است که قبلا برای من کار میکردند، کسانی که من اخراجشان کردم یا خودشان استعفا دادن. من گفتم خب شما چه حرفی دارید که بزنید؟ به نسبت کودک بودنم خیلی شجاعانه داشتم رفتار میکردم. شما به من دروغ گفتید. من برای شما کار کردم و شما قولتان را زیر پا گذاشتید. شما چیزی به من یاد ندادید. پدر پولدار به آرامی گفت تو از کجا میدانی که من چیزی به تو یاد ندادم؟ من با اخم گفتم خب شما هیچ وقت با من صحبت نکرده اید. من 3 هفته کار کردم و شما چیزی به من یاد ندادید. پدر پولدار گفت مگر تدریس به معنای سخنرانی کردن یا حرف زدن است؟ گفتم خب بله. وی با لبخند گفت خب در مدرسه به شما این گونه درس میدهند، اما زندگی این گونه به کسی درس نمیدهد. به نظر من زندگی بهترین معلم آدم است. بیشتر وقتها زندگی با تو حرف نمیزند، بلکه فقط تو را همراه خودش به این طرف و آن طرف میکشد. هر تکانی که به تو میدهد مثل آن است که میگوید بیدار شو، دارم چیزی به تو یاد میدهم که آن را فرا بگیری. در سکوت از خودم پرسیدم این مرد دارد از چه حرف میزند؟ یعنی چه که فراز و نشیب‌های زندگی با من حرف میزند. حالا دیگر مطمئن شده بودم که باید استعفا بدهم. من داشتم با کسی حرف میزدم که باید او را میفرستادند زندان. اگر درس‌های زندگی را یاد بگیری آن وقت در زندگیت موفق میشوی، وگرنه زندگی همچنان تو را همراه خودش به هر طرف میکشد. پدر پولدار گفت مردم 2 دسته‌اند. یک دسته اجازه میدهند تا زندگی آنها را به هر طرف بکشاند. 2. یک عده هم هستند که عصبانی میشوند و جبهه میگیرند، اما جبهه گیری را در مقابل رئیس، شغل، همسر یا شوهرشان انجام میدهند. آنها متوجه نیستند که آن چیزی که مغلوبشان میکند فشارهای زندگی است. من اصلا نمیدانستم وی دارد از چه حرف میزند. زندگی همه ما را به یک سو آن سو می کشد. بعضی ها تسلیمش می شوند و بعضی ها با او می جنگند. تعداد بسیار کمی هستند که درس های زندگی را یاد می گیرند و به جلو می روند. آنها از فراز و نشیب های زندگی استقبال می کنند. به نظر آنها این فراز و فرودها یعنی لازم است چیزی را یاد بگیرند. آنها یاد می گیرند و جلو می افتند. بیشتر افراد تسلیم می شوند و یک عده معدودی هم مثل تو می جنگند. پدر پولدار ایستاد و پنجره کوچکی را که جیر جیر می کرد و نیاز به تعمیر داشت بست. اگر این درس ها را یاد بگیری وقتی بزرگ شدی عاقلانه رفتار خواهی کرد، ثروتمند خواهی شد و شاد به زندگی ادامه خواهی داد. اگر یادشان نگیری آن وقت زندگیت را به سرزنش کردن شغلت، رئیست، حقوق کم به عنوان عامل مشکلاتت خواهی گذراند. آن وقت تمام زندگیت منتظر آن گشایش عظیم خواهی ماند که اتفاق بیفتد و مشکلات مالیت را حل کند. پدر پولدار به من نگاه کرد تا ببیند همچنان گوش میدهم یا نه. نگاه ما با هم تلاقی کرد و به هم خیره شدیم و از طریق چشمانمان با هم ارتباط برقرار کردیم. وقتی پیام آخرش را فهمیدم عقب نشینی کردم. دانستم که حق با اوست. داشتم او را سرزنش می کردم و می خواستم که به من چیز یاد بدهد. داشتم می جنگیدم. پدر پولدار ادامه داد اگر تو از آن دست افرادی باشی که هیچ عرضه‌ای ندارند، آن وقت هر موقعی که زندگی به تو فشار بیاورد تسلیم خواهی شد. اگر چنین آدمی باشی تمام عمرت را محافظه‌کارانه سپری خواهی کرد.
کارهایی را انجام می دهی که عموم مردم تایید کنند و خودت را به انتظار حادثه‌ای می نشینی که هرگز اتفاق نخواهد افتاد. آن وقت تو در حالی می میری که پیرمردی خسته کننده برای اطرافیانت شده ای. تو دوستان زیادی خواهی داشت که تو را واقعا دوست خواهند داشت، زیرا تو آدم سعی و تلاشگری بوده ای. در طول عمرت محتاطانه با مسائل مالی برخورد کرده ای و سعی کرده ای کاری را انجام بدهی که فکر می کردی درست است، اما واقعیت این است که به زندگی اجازه داده ای تا تو را به ورطه تسلیم بکشاند. تو در اعماق وجودت از اینکه خطر کنی ترسیدی. واقعا دلت میخواسته است که برنده باشی، اما چون ترسی که از باخت داشتی بیشتر و شدیدتر از آن بوده است که هیجان برنده شدن را حس کنی، باختی. در اعماق وجودت میدانی که این تو بودی که سعی نکردی تا به اهدافت برسی. تو بودی که تسلیم گرفتی محتاط باشی. دوباره نگاهمان به هم افتاد و به مدت 10 ثانیه به هم نگاه کردیم و فقط وقتی دست کشیدیم که وی مطمئن شد منظورش را فهمیده ایم. پرسیدم شما داشتید من را مغلوب می کردید و عقب می راندید. پدر پولدار لبخندی زد و گفت بعضی ها شاید چنین تعبیری داشته باشند، اما من فکر می کنم فقط داشتم گوشه ای از زندگی را به تو نشان می دادم. من که هنوز عصبانی بودم اما کنجکاو شده بودم گفتم گوشه ای از کدام زندگی؟ شما پسرها اولین کسانی هستید که از من خواستید تا پول درآوردن را به شما یاد بدهم. من بیش از 150 کارمند دارم و هیچ یک از آنها تا به حال از من در مورد پول سوالی نکرده است. آنها از من خواستار پول و چک حقوق ماهیانه‌شان هستند، اما هرگز نخواستند که در مورد پول بهشون درس بدم. بنابراین اکثرشان بهترین سالهای زندگیشان را صرف کار کردن برای پول می‌کنند و کاملا هم نمی‌فهمند که دارن برای چه هدفی کار می‌کنند. من با دقت نشسته بودم و گوش می دادم. بنابراین وقتی مایک به من گفت که می خواهید در مورد پول درآوردن چیز یاد بگیرید، من هم تصمیم گرفتم دوره ای را شبیه به زندگی واقعی برایتان طراحی کنم. می توانستیم آنقدر برایتان نطق کنم تا کبود شوم، اما در آن صورت شما چیزی یاد نمی گرفتید. بنابراین فکر کردم تا بگذارم زندگی کمی به شما سخت بگیرد تا حرفهای من را بفهمید. به همین خاطر است ساعتی فقط 10 سنت به شما پرداخت کردم. پرسیدم خب درسی که ما می توانیم از ساعتی 10 سنت کار کردن بگیریم چیست؟ اینکه شما آدم خسیسی هستید و از کارمندانتان سوء استفاده می کنید. پدر پولدار صندلی‌اش را به عقب هل داد و از ته دل خندید. در نهایت بعد از اینکه خنده‌اش بند آمد گفت تو بهتر است دیدت را عوض کنی. از اینکه من را سرزنش کنی و فکر کنی من عامل مشکلاتت هستم دست بردار. اگر فکر می‌کنی من عامل مشکلاتت هستم، آن وقت باید من را عوض کنی. اگر بفهمی که دلیل مشکلاتت خودت هستی، آن وقت خودت را عوض می‌کنی. چیز یاد می‌گیری و عاقل‌تر می‌شوی. خیلی از مردم انتظار دارند همه آدم‌های دنیا به غیر از خودشان عوض شوند، اما بگذار بهت بگویم که تغییر دادن خودت از بقیه آسان‌تر است. گفتم من متوجه نمی‌شوم. پدر پولدار که داشت صبرش را از دست می‌داد گفت مرا به خاطر مشکلاتت سرزنش نکن، اما شما فقط ساعتی 10 سنت به ما می‌دهید. پدر پولدار گفت خب از آن چه درسی میگیری؟ با لبخندی موذیانه گفتم اینکه شما آدم خسیسی هستید. پدر پولدار گفت میبینی تو فکر میکنی مشکل من هستم، اما همینطور هم هست. خب اگر دوست داری اینطوری فکر کن تا هیچ چیزی هم یاد نگیری. این فکر را داشته باش که مشکل من هستم. آن وقت چه گزینه هایی برای انتخاب پیش رویت است؟
خب اگر شما نخواهید پول بیشتری به من بدهید یا احترام بیشتری به من بگذارید و به من درس بدهید، من استعفا میدهم. پدر پولدار گفت حالا دیدی این همان کار است که بیشتر افراد انجام میدهند. آنها استعفا میدهند و میروند دنبال یک کار دیگر، دنبال فرصت بهتری میگردند و در پی دستمزد بالاتر هستند. در واقع فکر میکنند که شغل جدید یا دستمزد بالاتر چاره مشکلشان است، در حالی که در بیشتر موارد این گونه نیست. پرسیدم پس چاره کار چیست؟ 10 سنت ناقابل در مقابل هر ساعت را بگیرم و لبخند بزنم؟ پدر پولدار لبخندی زد و گفت این کار است که بقیه می کنند. آنها چک حقوق ماهیانه خود را دریافت می کنند، در حالی که می دانند با این مقدار حقوق خود و خانوادهشان مشکل خواهند داشت. اما همه کاری که می کنند همین است که به انتظار افزایش حقوق بنشینند و فکر کنند که پول بیشتر حلال مشکلاتشان خواهد بود. خیلی ها این کار را می کنند، بعضی ها هم شغل دومی دست و پا می کنند و باز هم حقوق کمی را قبول می کنند. من خیره به کف اتاق نگاه می کردم و داشتم درسی را که پدر پولدار می داد می فهمیدم. بالاخره سرم را بلند کردم و سوالم را تکرار کردم. چاره کار چیست؟ پدر پولدار در حالی که به آرامه ضربه‌ای به سر من میزد گفت این چاره همین چیزی است که حد فاصله بین دو گوشت قرار گرفته است. همان موقع بود که وی نکته محوری را با ما در میان گذاشت که باعث تمایز او از کارمندان و از پدر بی پول می شد و در نهایت هم باعث شد که او یکی از ثروتمندترین مردان هاوایی بشود، در حالی که پدر بی پول و بسیار تحصیل کرده من تمام عمرش را درگیر مشکلات مالی بود. همین تفاوت دیدگاه بود که باعث تمام تفاوت‌های موجود در زندگی یک نفر می شود. پدر پولدار بارها و بارها این دیدگاه را که من اسمش را درس شماره 1 میگذارم تکرار میکرد. فقرا و طبقه متوسط برای پول درآوردن کار میکنند، ولی پولدارها کاری میکنند که پول برایشان کار کند. در آن صبح زیبای شنبه داشتم دیدگاه متفاوتی را با آنچه پدر بی پولم به من درس داده بود مرور میکردم. در سن 9 سالگی فهمیدم که هر دو پدرم میخواستند به من درس بدهند. هر دو میخواستند که من مطالعه داشته باشم، اما موضوع پیشنهادی هر یک با دیگری فرق داشت. پدر بسیار تحصیل کردم از من انتظار انجام همان کاری را داشت که خودش انجام داده بود و می گفت پسرم من از تو می خواهم که حسابی درس بخوانی و نمرات خوبی بگیری تا بتوانی شغلی خوب و مطمئن در یک شرکت بزرگ پیدا کنی و یادت باشد که مزایای کار کردن در آن شرکت باید عالی باشد. پدر پولدار از من می خواست تا یاد بگیرم و بدانم پول چه کار می کند، تا کاری کنم که برای من کار کند. وی از من می خواست که چنین درس هایی را به تدریج در طول زندگی با راهنمایی های او فرا بگیرم. پدر پولدار به اولین درسش ادامه داد. خوشحالم که وقتی شنیدی ساعت 10 سنت در مقابل کارت به تو میدهم عصبانی شدی. اگر عصبانی نمی شدی و خوشحال بودی آن وقت من دیگر به تو درس نمی دادم. میدانی یادگیری حقیقی لازمش انرژی، اشتیاق و ذوق داشتن است. عصبانیت هم بخش بزرگی از فرمول یادگیری را تشکیل می دهد، چون ترکیبی از عشق و عصبانیت می شود اشتیاق. وقتی بحث بر سر پول درآوردن باشد خیلی ها ترجیح می دهند محتاطانه رفتار کنند و بدین ترتیب حس امنیت داشته باشند. پس اشتیاق نیست که هدایتشان می کند، بلکه ترس است. پرسیدم پس به همین خاطر است که آنها علی‌رغم درآمد کم در شغلشان همچنان فعالیت می کنند؟ پدر پولدار گفت بله.
بعضی ها می گویند از آنجایی که من به اندازه دولت یا رؤسای کارخانه نیشکر به آنها حقوق نمی دهم، پس دارم استثمارشان می کنم. من می گویم مردم خودشان را استثمار می کنند. ترس آنهاست که این کار را می کنند، نه من. پرسیدم ولی آیا شما فکر نمی کنید باید بیشتر به آنها حقوق بدهید؟ من مجبور نیستم این کار را بکنم. به علاوه پول بیشتر مشکل را حل نمی کند. به پدر خودت نگاه کن. پول زیادی در می آورد اما نمی تواند صورت حسابهایش را پرداخت کند. به خیلی ها اگر پول بیشتری بدهی فقط بدهیشان را بالاتر می برند. من در حالی که لبخند می زدم گفتم آهان، پس ساعتی 10 سنت دستمزد هم بخشی از درسی است که باید یاد بگیرم. پدر پولدار لبخند زد و گفت بله درست است. ببین پدر تو به دانشگاه رفته است و مدرک تحصیلی بالایی کسب کرده است تا بتواند شغل پردرآمدی پیدا کند که البته موفق هم شده است، اما هنوز هم مشکلات مالی دارد، زیرا هرگز در مورد پول در مدرسه چیزی یاد نگرفته است. تازه از اینها گذشته پدرت به کار کردن برای کسب پول اعتقاد دارد. پرسیدم شما اعتقاد ندارید؟ نه، من واقعا چنین اعتقادی ندارم. اگر میخواهی یاد بگیری که برای پول کار کنی پس در مدرسه بمان. بهترین جا برای یادگیری این کار همان مدرسه است، اما اگر میخواهی یاد بگیری چطور عمل کنی که پول برای تو کار کند، آن وقت من به تو یاد میدهم، اما فقط در صورتی که بخواهی یاد بگیری. پرسیدم چرا همه نمیخواهند این را یاد بگیرند؟ پدر پولدار گفت همه نمیخواهند چون یادگیری کار کردن برای پول آسان تر است، مخصوصا در صورتی که حس اولیه‌ای که در مورد پول نداشتن به تو دست میدهد ترس باشد. با اخم گفتم نمیفهمم چه میگویی. الان لازم نیست که نگران این موضوع باشی، فقط بدان ترس است که باعث می شود بسیاری از افراد سر کار بروند، ترس آنکه نتوانند صورت حسابهایشان را بپردازند، ترس اینکه اخراج شوند، ترس اینکه پول کافی نداشته باشند و ترس تمام شدن همه چیز. این بهایی است که افراد برای مطالعه و یا یادگیری یک حرفه یا یک نوع تجارت خاص و آن وقت کار کردن برای پول درآوردن میپردازند. خیلی ها برده پول میشوند و آن وقت از دست رئیسشان عصبانی میشوند. من پرسیدم یادگیری این که کاری کنم تا پول برای من کار کند یک رشته دانشگاهی جداست؟ پدر پولدار گفت البته. ما در آن صبح زیبای هوایی در سکوت نشستیم. آن موقع دوستانم باید تازه بازی بیسبالشان را شروع کرده بودند، اما من به دلایلی حالا خوشحال بودم که تصمیم گرفتم به ازای 10 سنت در ساعت کار کنم. حس می کردم قرار است چیزی را یاد بگیرم که دوستانم در مدرسه یاد نمی گرفتند. پدر پولدار پرسید حاضری که یاد بگیری؟ من با لبخندی گفتم البته. پدر پولدار گفت من قولی را که به شما دادم را همچنان نگه داشتم و از آن به بعد تا به حال مدام به شما درس دادم. حالا شماها در سن 9 سالگی یک جورهایی فهمیدید که کار کردن برای پول چه مزه‌ای دارد. فقط همین 1 ماه گذشته زندگیت برابر با 50 سال زندگی بوده تا بفهمید که بیشتر افراد زندگیشان صرف چه کاری میکنن. گفتم من که نمیفهمم. موقعی که قرار شد منتظر بمانی تا من را ببینی چه احساسی داشتی؟ او موقعی که قرار بود استخدام شوی و بعد هم موقعی که برای افزایش حقوق آمدی. گفتم حس وحشتناکی داشتم. گفت اگر تصمیم بگیری برای پول درآوردن کار کنی، آن وقت این همان حسی است که در زندگی مانند بسیاری از دیگر افراد به تو هم دست می‌دهد. حالا بگو موقعی که خانم مارتین به ازای 3 ساعت کاری که انجام داده بودی 3 سکه 10 سنتی کف دستتان گذاشت چه حسی داشتید؟
حس کردم کافی نیست. به نظرم آمد انگار مفت کار کردم. ناامید و ناراحت شدم. گفت خب خیلی از کارمندان هم وقتی به چک دریافتیشان نگاه می‌کنند چنین حسی به آنها دست می‌دهد، مخصوصاً وقتی می‌بینند که چقدر از حقوقشان به بهانه مالیات و دیگر کسورات کم شده است. تو حداقل 100% حقوقت را به دست آوردی. من با تعجب پرسیدم یعنی منظورتان این است که خیلی از کارمندان همه حقوقشان را نمیگیرند؟ پدر پولدار گفت البته که نمیگیرند. همیشه اول دولت سهمش را برمی‌دارد. پرسیدم دولت چطور این کار را می‌کند؟ پدر پولدار گفت از راه مالیات گرفتن. وقتی حقوق میگیری برایت مالیات وضع می‌کند. وقتی خرج می‌کنی برایت مالیات وضع می‌کند. وقتی پس انداز می‌کنی و حتی وقتی بمیری هم برایت مالیات وضع می‌کند. چرا مردم اجازه می‌دهند دولت یک چنین کاری در حقشان بکند؟ پدر پولدار با لبخندی به لب گفت پولدارها چنین اجازه‌ای نمی‌دهند، اما فقرا و طبقه متوسط چرا؟ من شرط می‌بندم از پدر تو رابرت بیشتر پول در می‌آورم، ولی او هم بیشتر از من مالیات می‌دهد. من پرسیدم چطور چنین چیزی ممکن است؟ من که 9 سال داشتم این حرفش برایم بی‌معنی به نظر می رسید. چرا باید یک نفر اجازه چنین کاری را به دولت بدهد؟ پدر پولدار ساکت نشسته بود. فکر کنم انتظار داشت به جای اینکه ورور کنم بنشینم و به حرفهای او گوش بدهم. بالاخره آرام شدم. از شنیدن چیزهایی که او می گفت خوشم نیامده بود. میدانستم که پدرم همیشه به خاطر مالیات زیادی که میدهد مینالد، اما کاری در برابر این موضوع انجام نمیدهد. آیا این به این معنا نیست که زندگی داشت به او غلبه میکرد؟ پدر پولدار آهسته و آرام صندلی‌اش را تکان داد و در همان حال به من نگاه کرد. از من پرسید حاضر یاد بگیری؟ من سرم را به علامت موافقت به آهستگی تکان دادم. همانطور که گفتم خیلی چیزها هست که باید یاد بگیرید. اینکه عمری لازم است تا یاد بگیرید که چه کار کنید تا پول برایتان کار کند. خیلی ها هستند که 4 سال می روند دانشگاه و همه چیز تمام می شود، در حالی که من می دانم یادگیری در مورد پول کاری است که باید تمام عمر انجام بدهم. چون هرچه بیشتر یاد می گیرم می فهمم که لازم است باز هم یاد بگیرم. خیلی از افراد هستند که در مورد پول اصلا مطالعه‌ای نمی کنند. آنها می روند سر کار و چک حقوقیشان را می گیرند، دست چک بانکیشان را میزان می کنند و همین. تازه از اینها گذشته تعجب هم می کنند که چرا مشکلات مالی دارند. آن وقت فکر می کنند پول بیشتر مشکلاتشان را حل می کند. تعداد کمی از این افراد می فهمند که علت مشکلات مالیشان فقدان آموزش در امور مالی بوده است. من که گیج شده بودم پرسیدم پس پدر من مشکلات مالی دارد چون از پول سر در نمی آورد؟ پدر پولدار گفت ببین، مالیات قسمت کوچکی از آموزش‌های امور مالی را تشکیل می‌دهد. امروز من قصدم فقط این است که بدانم آیا شماها همچنان به یادگیری در مورد پول علاقه‌مندید؟ خیلی ها نیستند. آنها فقط می‌خواهند بروند به دانشگاه حرفه‌ای یاد بگیرند و سر کارشان خوش بگذرانند و پول زیادی به جیب بزنند. آنها روزی از خواب بیدار می‌شوند که دچار مشکلات مالی بزرگ شدند و دیگر نمی‌توانند دست از کار کردن بکشند. این بهای گزافی است که بابت دانستن اینکه باید برای پول کار کرد می‌پردازند. حالا آیا باز هم دوست دارید یاد بگیرید؟ من سرم را به علامت بله تکان دادم. وی گفت خوب شد. حالا برگرد سر کار. دیگر هم به شما حقوق نمی دهم. من که شگفت زده شده بودم گفتم چی؟ گفت شنیدی که چی گفتم؟ هیچ پولی به شما نمی دهم. هر هفته شنبه ها 3 ساعت کار می کنید، اما دیگر از ساعتی 10 سنت خبری نیست.
شما گفتید که میخواهید یاد بگیرید که برای پول کار نکنید. بنابراین من هم دیگر پولی به شما نمیدهم. چیزی که میشنیدم را باور نمیکردم. من اینها را که قبلا به مایک گفتم، او الان دارد کار می کند و گردگیری انجام می دهد و قوطی های کنسرو را می چیند. تمام این کارها را هم مجانی قبول کرده است. تو هم بهتر است بروی و برگردی مغازه. داد زدم منصفانه نیست، اما باید یک پولی به ما بدهید. پدر پولدار گفت شما گفتید میخواهید یک چیزی یاد بگیرید. اگر الان نخواهی آن درس را یاد بگیری، آن وقتی بزرگ شدی میشوی مثل آن دوتا خانم و آن پیرمردی که در اتاقم دیدی. تمام عمرت را برای پول کار میکنی. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.